من خواهم خود چه کنم.
یه بخار داشت اون تلکه چیزی جا داشت دوباره هم ممکنه بشه درم ها الان پیدا هم این اینا جوش بوری یه گاه یا ماش قرانسو بسیشه نره برو پای سرش آمد بره اساس دل اینا بردار من ایشون اما دست با بیا چی که این بشکه حسن که یه گوجه زیاد بزنم متشکر کار که کام بازی نوشت بشه همون کنار نه اون نه چی از این
سلطان ادب. برو همون دیر بایست. خوبه. اینه رو تنه ترسم من مستراب. الو. من گشتم. نه خود که دارم میام. سجا بکشش کنی سمت خود. امان نیاد. چند موتور پیران؟ اما از بیه تالا میشه. همین ماشین تو بار کن تو برو بعد مراد برو سی عبدالرحمن. سه تا تا هنو. صاحب خواهد خود تقسیم صاحب کن. هست یا میدونی ها؟ دیگم احمد دیگم تقسیم کن خود سردی. یه به زمین نه افتاد همون رای جولی رفت کار نه بس نیوا نه اونو به سختش که همیشه که واسه به سختش این سوزه روز آغاز بیزه زمین رفت زمین دیگه طرف نه دو خط سه خط نیست خیلی. بعدش
کل سرتیفیکیشن هست کنم برم کنترل بریم برم
چی داره باز کنم؟ ما باید بخارش کنیم. سرم اینو کارشم باز خودشی سایه؟ Jaj. Kijk maar naar elkaar. Dit is wel mooi. او کنین هم بیار. Kaç 300 کیلوش Aa, 300 چی kilo. بردن؟ بابا 300 کیلو آه. حمید سوپ دوست نداره سوپ ندوست. نیخورم. نه. بیم ها یا. سر جاده پهنی کنه فقط جدی چه نفهمی طور خیلی رکایت نشد. این پشتون یه بار کشیدون بالا. بعد آخر